یه نقطه، یه مسیر، یه شکل تر و تمیز با ابزار پن تو فتوشاپ. سلام، من فاطمه لورایی نژاد هستم، مدرس آموزشگاه دانش میشه. توی این ویدیو قراره که با ابزار پن آشنا بشیم و کارهایی که میتونیم با این ابزار انجام بدیم رو با هم دیگه یاد بگیریم. بریم شروع بکنیم. توی نوار ابزار سمت چپ زیر مجموعه ابزار پن رو باز میکنیم. روی اولین گزینه پن تول کلیک میکنم تا ابزار پن فعال بشه. وقتی یک کلیک تو صفحه میکنیم یه نقطه برای ما ایجاد میکنه و با کلیک های بعدی برای ما خط ترسیم میشه. ما شکلمون به صورت منحنی هست ولی ما با کلیک های پشت سر هم به صورت پاره خط میایم و این شکل رو ترسیم میکنیم. وقتی که موسمون رو روی نقطه اولی که ترسیم کردیم ببریم، کنار موس ما یه دایره ایجاد میشه که نشون دهنده این هست با کلیک کردن توی این نقطه مسیر ما بسته میشه. حالا ما این مسیر رو ترسیم کردیم اما همونطور که میبینید نیاز هست که اصلاح بشه و این نقاط تیز تبدیل به نقاط منحنی بشن. برای اینکه این کار رو انجام بدیم مجدد میایم سراغ ابزار پن و توی قسمت زیر مجموعه هاش آخرین گزینه‌ای که وجود داره Convert Point Tool رو روش کلیک میکنیم. اگر بیام روی نقاط تیز وایسیم میبینیم که علامت موس ما تغییر کرده و با کلیک کردن و درگ کردن خطوط شکسته ما تبدیل به منحنی میشن. این خطوط منحنی اگر دقت بکنید یک خط بهشون مماس هست که این خط مماس یک شیبی داره و با تغییر دادن این شیب جهت منحنی ما هم تغییر میکنه و زمانی که ما طول این پاره خط مماس به منحنیمون رو جابجا میکنیم میزان برجستگی منحنیمون هم تغییر میکنه. وقتی که رها بکنم شکل منحنی من ثابت میشه. هر کدوم از این نقاط که لازمه به صورت منحنی باشن رو ما روشون کلیک میکنیم و درگ میکنیم. بعد از اینکه ما این تغییرات رو دادیم اگر لازم باشه طول این پاره خط ها رو کم و زیاد بکنیم میتونیم بیایم این دستگیره رو جابجا بکنیم و همونطور که میبینید با جابجا کردن یه دستگیره به تنهایی طول این دستگیره نسبت به دستگیره قبلی متفاوت میشه و ما میتونیم که قسمت‌های مختلف منحنی رو مدیریت بکنیم. برمیگردیم داخل ابزار پن تول. برای اینکه نقاط رو از تیز به نرم یا از نرم به تیز تبدیل بکنیم و نخواهیم بریم سراغ این ابزاری که توی زیر مجموعه ابزار پن داشتیم میتونیم بیایم از شورتکات کی ها استفاده بکنیم. دکمه Alt روی کیبورد رو نگه دارم، همونطور که میبینید علامت کنار موس تغییر میکنه و میام و کلیک میکنم و درگ میکنم. الان همون کار رو داریم با استفاده از کلید Alt انجام میدیم. میتونم بیام تمام این نقاط رو منحنی کنم. اگر موس رو روی مسیر ترسیمی قرار بدیم میبینید که یه علامت مثبت کنار موس اضافه میشه. این نشون دهنده این هست که ما میتونیم یک نقطه توی مسیر اضافه بکنیم. یعنی اگر من اینجا کلیک بکنم میبینید که یک نقطه اضافه میشه و بالعکس اگر روی نقاط موسمون رو قرار بدیم، مثلا اگر من بیام و روی این نقطه قرار بگیرم علامت منفی کنار موسم میاد و با کلیک کردن میتونم اون نقطه‌ای که وجود داره رو حذفش بکنم. دقیقا همین دوتا گزینه رو ما توی زیر مجموعه هم داریم. گزینه Add Anchor Point و Delete Anchor Point که ما چون وقتی روی مسیر قرار میگیریم این ابزارها در اختیار ما قرار میگیره نیاز به فعال کردنشون نیستش. حالا اگر بخوایم مسیرمون رو کلیک بکنیم و انتخاب بکنیم توی نوار ابزار سمت چپ یه گزینه داریم به اسم Path Selection Tool که وقتی ما انتخابش میکنیم میتونیم این مسیری که کشیدیم رو انتخاب بکنیم و جابجا بکنیم. در واقع ابزار موو روی پس ها کار نمیکنه و ما با استفاده از این دستور میتونیم مسیرهامون رو جابجا بکنیم. گزینه دیگه‌ای که زیر مجموعه Path Selection Tool هستش
Direct Selection Tool هست که ما زمانی که انتخابش میکنیم میتونیم نقاط رو انتخاب بکنیم. وقتی نقطه رو انتخاب میکنیم به رنگ آبی در میاد و ما میتونیم اون نقطه رو جابجا یا اصلاحش بکنیم. حالا اگر نخوایم بین ابزار پن و Direct Selection Tool جابجا بشیم و بخوایم از شورتکات کی ها استفاده بکنیم، در حالتی که ابزار پن فعال هست، اگر ما کلید کنترل رو نگه داریم و روی نقاط وایسیم میتونیم اونها رو جابجا بکنیم. یعنی من روی هر نقطه‌ای که وایسم کلید کنترل حتما باید انتخاب باشه، میتونم اون نقطه رو جابجا بکنم. و همینطور اگر کلید کنترل رو نگه دارم و دستگیره ها رو جابجا بکنم میتونم اونها رو تنظیم بکنم. تا اینجای کار با ابزار پن، Add Anchor Point، Delete Anchor Point، Convert Point و گزینه‌های Path Selection و Direct Selection آشنا شدیم. حالا می‌خوایم با یه پنل جدید تو فتوشاپ آشنا بشیم. پنل پس. توی قسمت سمت راست فتوشاپ زمانی که صفحه شما به صورت پیش‌فرض قرار داره، پنل لیر در کنار این پنل ها هستش. یعنی شما صفحتون رو به این صورت میبینید که ما خب چون پنل لیرمون رو این قسمت قرارش میدیم، الان این دوتا رو به صورت تنها پایین صفحمون داریم. اگر برای شما فعال نبود، از منوی ویندو گزینه پس رو تیکش رو فعال بکنید. همونطور که دیدید وقتی که ما مسیرمون رو کشیدیم، داخل قسمت پس یه ورک پس برای ما اضافه شده که قبل از کشیدن مسیر برای ما وجود نداشت. الان اگر روی این کلیک بکنم، اون مسیری که کشیدیم برای ما انتخاب میشه. اگر فعال نباشه اون مسیر رو ما نمیبینیم. اگر قسمت پنل لیر رو باز بکنم، میبینید که با کشیدن یک مسیر توی لایه های ما هیچ تفاوتی ایجاد نشده و توی قسمت پس هست که اون مسیر رو به ما نشون میده و زمانی که اون مسیر انتخاب نباشه کلاً دیده نمیشه. حالا الان ما این مسیر رو کشیدیم اما میخوایم داخلش رو رنگ ایجاد بکنیم. ورک پس اون مسیری که ما ترسیم کردیم رو توی حافظه موقت نگهش میداره و حتما ما باید اون مسیر رو سیوش بکنیم. پس میایم روی اون ورک پس یک دبل کلیک میکنیم، یک پنجره برای ما باز میشه، یک اسم براش مشخص میکنیم و دکمه اوکی رو میزنیم. الان به جای ورک پس نوشته شده پس 1 که مسیری که ما کشیدیم رو با این اسم برای ما سیو کرده. حالا میخوایم بیایم و داخل این مسیر رو یه رنگ بهش بدیم. برای اینکه این تغییرات توی لایه اصلی ایجاد نشه، میایم و یک لایه خالی جدید ایجاد میکنیم. بعد از اینکه لایه‌مون رو ساختیم و لایه خالیمون انتخاب بود، میایم و روی قسمت پس راست کلیک میکنیم. یک گزینه داریم به اسم فیل پس، یعنی پر کردن مسیری که ما ایجاد کردیم. این گزینه رو جاهای دیگه هم داریم. یعنی اگر ما در حالتی که مسیرمون انتخاب هست راست کلیک بکنیم، باز ما این گزینه فیل پس رو اینجا هم داریم. و همینطور توی قسمت 3 تا خطی که ما گوشه پنل پس داریم هم اگر کلیک بکنیم مجدد این گزینه رو میبینیم. توی قسمت پایین پنل پس هم گزینه فیل پس وجود داره که ما میتونیم یکی از این مسیرها رو انتخاب بکنیم. روی پس 1 راست کلیک میکنم و گزینه فیل پس رو میزنم. پنجره فیل پس باز میشه. توی قسمت کانتنت ما میتونیم مشخص بکنیم که رنگ داخل مسیر ما به چه صورت باشه. از رنگ فورگراند استفاده کنه، از رنگ بکگراند، یک کالر براش مشخص بکنیم، یک پترن باشه، رنگ مشکی باشه، خاکستری باشه یا سفید باشه. قسمت کالر رو من انتخاب میکنم، پنجره کالر پیکر باز میشه، موزم رو میارم بیرون توی صفحه، از رنگ دلخواهی که میخوام کلیک میکنم و با قطره شکون برمیدارم و دکمه اوکی رو میزنم. اینجا هم دکمه اوکی رو میزنیم و همونطوری که میبینید ما یک لایه داریم که با استفاده از این پس داخلش رو با رنگ سبز پر کردیم.
این قسمت کلیک میکنم تا پس غیر فعال بشه. اگر لایه بک‌گراند رو هم خاموش بکنیم میبینیم که الان ما این فرم بت جقه رو به صورت تنها ایجادش کردیم. این لایه رو خاموش میکنم. همونطور که میبینید توی لایه بک‌گراند ما تمام قسمت‌های رنگیمون دورشون یک ضخامت خطی داریم که مشکی رنگ هست. میخوایم این ضخامت خط رو هم ایجاد بکنیم. لایه 1 رو روشن میکنم. حالا میخوایم اون ضخامت خط رو ایجاد بکنیم. روی پس 1 راست کلیک میکنم. زیر فیل پس ما گزینه استروک پس رو داریم. شما با گزینه استروک آشنا هستید. میشه همون ضخامت خطی که بارها ازش استفاده کردیم و توی لیر استایل هم داشتیم. اینجا ما میخوایم بیایم و به اون مسیر یه ضخامت بدیم. دقیقاً مثل فیل پس ما تمام جاهای قبلی که بهتون نشون دادم این گزینه رو هم داریم. روی استروک پس کلیک میکنم. پنجره‌ای که برای ما باز میشه توی قسمت تول اگر من کلیک بکنم ما میتونیم انتخاب بکنیم که از کدوم یکی از ابزارهایی که ما توی نوار ابزار سمت چپ داریم استفاده بکنیم تا اون ضخامت خط رو برای ما ایجاد بکنه. اما یه نکته‌ای وجود داره. اگر من بیام مثلا گزینه براش رو بزنم میاد و از آخرین براشی که استفاده کردم با اون تنظیمات استفاده میکنه و این ضخامت خط رو برای ما ایجاد میکنه. رو هر کدوم از این گزینه ها بزنم به همین صورت کار میکنه. پس برای که ما اون ضخامت دلخواه، اون رنگ دلخواه و در واقع اون مدل دلخواه ضخامت خطمون رو داشته باشیم، قبل از اینکه بیایم و این پنجره رو فعال کنیم باید توی یکی از این ابزارها اون چیزی که مد نظرمون هستش رو بسازیم. پس من این پنجره رو کنسل میکنم، میرم سراغ ابزار براش، رنگ فورگراندمون رو مشکی میکنم چون این ضخامت خطامون مشکی هستش. قلمم رو میذارم روی هارد راند برای اینکه هیچ محوی اطرافش نداشته باشه و یک ضخامت کوچیکی تقریبا 10 پیکسل انتخاب میکنم و حالا میام مجدد راست کلیک میکنم و گزینه استروک پس رو انتخابش میکنم. توی قسمت تول ابزار براش رو انتخاب میکنم چون من اون رو اومدم و تنظیماتش رو اون چیزی که میخواستم ایجاد کردم و گزینه اوکی رو میزنم. اگر لایه بک‌گراند رو خاموش بکنم و این قسمت هم کلیک بکنم تا مسیرمون غیر فعال بشه میبینید که ما دور اون بت جقه سبز یه ضخامت مشکی رنگی هم ایجاد کردیم. لایه بک‌گراند رو روشن میکنم ولی لایه 1 رو خاموش میکنم تا بتونم شکلم رو ببینم. حالا میخوایم بیایم قسمت بعدی شکلمون رو بکشیم. اگر من ابزار پن رو فعال کنم و شروع به کشیدن بکنم توی قسمت پس یه ورکپس جدید برای من ایجاد میکنه که میتونیم در انتها بیایم و با دبل کلیک کردن روش سیوش بکنیم. اما من میام یه بک اسپیس میزنم تا مسیری که کشیدم پاک بشه. توی قسمت پایین پنل پسمون ما گزینه نیو پس رو داریم که اگر اینجا روش کلیک بکنیم یک پس برای ما ایجاد میکنه که خالی هست و ما میتونیم الان در حالتی که پس 2 انتخاب هست بیایم و اون مسیرمون رو شروع کنیم به کشیدنش. الان میخوام بیام و از یک حالت دیگه استفاده بکنم برای ترسیم. این بار نمیام کلیک تنها بکنم و نقاطم رو به صورت تیز ایجاد بکنم. میام کلیک میکنم و توی کلیک دوم درگ میکنم و مستقیما یک منحنی ایجاد میکنم. کلیک بعدی درگ. هر جا شما توی ترسیمتون نقطه رو اشتباه کشیدید با زدن دکمه بک اسپیس میتونید اون آخرین خط رو پاک بکنید و از انتها دوباره کلیک بکنید و شروع به ترسیم بکنید. حالا میخوام داخل این مسیر رو رنگی بکنم. دوباره یک لایه جدید ایجاد میکنم و در حالتی که پس 2 انتخاب هست روش راست کلیک میکنم، فیل پس رو میزنم، توی قسمت کانتنت رنگ سفید رو انتخاب میکنم و اوکی میکنم. مجدد راست کلیک میکنم، استروک پس. چون تمام ضخامت های ما داخل شکل یکسان هست دیگه لازم نیست هر بار بریم و تنظیماتمون رو اصلاح بکنیم. با تنظیمات براش اوکیش میکنم. اگر لایه بک‌گراند رو خاموش کنم و لایه 1 و 2 رو روشن بکنم میبینید که این 2 تا قسمت کشیده شده.
خب این دوتا لایه رو خاموش میکنم، لایه بک‌گراند رو روشن میکنم. روش دیگه‌ای که برای ترسیم وجود داره، در واقع روش سوم، این هستش که ما میتونیم بیایم و یک محدوده انتخابی رو تبدیلش کنیم به پس. میایم و ابزار کویک سلکشن تول رو انتخاب میکنیم. لایه بک‌گراند رو انتخاب میکنم و یک محدوده رو سلکت میکنم. بعد از اینکه انتخابمون انجام شد، توی قسمت پایین پنل پس گزینه Make Work Path from Selection رو کلیک میکنم روش. همونطور که میبینید یک ورک پس میاد برای ما ایجاد میکنه. حتما روش دبل کلیک میکنیم و با اسم دلخواهمون سیوش میکنیم. حالا اون قسمت انتخابی ما تبدیل شد به یک مسیر. ما میتونیم بیایم و این مسیر رو اصلاح بکنیم. ابزار پن رو فعال میکنم، میام و نقاط اضافه رو دیلیت میکنم. هر نقطه‌ای که اضافه هست رو روش کلیک میکنم تا دیلیت بشه. جاهایی که شکلمون به هم میریزه رو در انتها میایم و اصلاحش میکنیم. بعد از اینکه نقاط اضافه رو اصلاح کردیم، حالا میایم دکمه آلت رو نگه میداریم. اون نقاطی که میخوایم از منحنی تبدیل به کورنر یا از کورنر تبدیل به اسموث بشن. اینجا میام یه نقطه اضافه میکنم، کلید کنترل رو نگه میدارم، جابجاش میکنم در جای درست. در حالتی که کلید کنترل انتخاب هست، نقاطم رو اصلاح میکنم. بعد از اینکه ترسیم ما تموم شد، یک لایه جدید میسازیم و مسیر قبلی رو تکرار میکنیم. راست کلیک، فیل پس، رنگ خاکستری رو انتخاب میکنم و اوکی میزنم. دوباره راست کلیک، استروک پس و اوکی. لایه رو خاموش میکنم. این روند رو تا انتها ادامه میدیم. حالا میام لایه بک‌گراند رو خاموش میکنم و همه لایه هایی که کشیدم رو روشنش میکنم و همونطور که میبینید با استفاده از ابزار پن ما تونستیم این شکل رو به صورت کامل ترسیمش بکنیم. یه نکته دیگه میخوام در رابطه با پس ها بهتون بگم. توی قسمت پایین پنل پس گزینه هایی که این پایین داریم رو یه دور دیگه با هم دیگه مرور میکنیم. اولین گزینه دیلیت هست که اون مسیر ترسیمی رو اگر انتخاب بکنیم میتونیم روی گزینه دیلیت بزنیم و پاک بشه. گزینه بعدی رو با هم استفاده کردیم. زمانی که میخوایم یک پس جدید ایجاد بکنیم میتونیم از این گزینه استفاده بکنیم. دو تا گزینه سمت چپی که داریم فیل پس و استروک پس بودن که ما توی راست کلیک هم دو تا گزینه رو داشتیم. با گزینه
make work pass from selection هم آشنا شدیم، یعنی زمانی که ما یک محدوده انتخابی رو تبدیلش کنیم به یک مسیر ترسیمی. و گزینه دیگه که اینجا داریم دقیقاً برعکس هست، یعنی اگر ما بخوایم یک مسیر رو تبدیلش کنیم به سلکشن، مثلا فرض کنید پس 5 که الان اینجا داره نشون داده میشه رو اگر روی این گزینه من کلیک بکنم تبدیل میشه به یک محدوده انتخابی. و کاربردی که داره این هستش که زمانی که شما یک انتخاب خیلی تمیز و دلخواه بخواید داشته باشید میتونید از این روند استفاده بکنید. پس ما با تمام ریزه‌کاری‌های پس آشنا شدیم. حتما تمام حالت‌ها و روش‌هایی که بهتون یاد دادم رو تمرین بکنید تا کاملا دستتون برای ابزار پن روون باشه. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید. حتما ما رو لایک کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.